دوم یک قرصک برای مادر. کسی قرصک نزنه سرش شپش بزنه. سخنام گوش کنین، خدمه فراموش کنین. مبارک باشه منوچهر جان، شیرین شود، شکر شود، اولینش پسر شود، رنگ خودت بلاگر شود. از طرف منوچهر خشتوارانش اپای ایرانبی مرامت شما رو به صحنه دعوت میکنیم. یک تبریک نامه داشته خاطر اپای ایرانبی، یک قرصکی بلند نوری دیده تاج سر. اپای ایرانبی دک جای کوبی و بام پیش میکرافونه. ای در قدمات جان مادری عزیز خاکی پاتان شم. خوش آمدین مادر جانی عزیز. خاطر منوچهر جان میگوین یک تبریکی خیلی خیلی خرسندانه. انشالله خاطر مادر جان، هر کی مادرش را دوست میدارد یک قرصکی بلند خاطر مادر جان. آه نوری دیده تاج سر. از شما گونس پدر جان عزیز، خاطر همه شما مادر عزیز یک سخن میکنم. مادر جان، جان در تنی مردی به ادب لرزان ای. صد جان بدهیم ادب خریم ارزان ای. ای به ادبی کسی به مقصد نرسه، زیرا که ادب تاج سری مردان ای. پویم ایدون اکشاد کنین اخی بخدای حافظو خوبان میخونن، مرا خدا حافظ کنن یکم شعر نمیخونن. تا اینکه طفل خواند صاحب هنر شود، استاد مهربانی او خونی جگر شود. لعنتی کسی که پس از ختم مکتب از مهنت استاد خود بخبرش. ای شما استاد داره نداره؟ خفا بسین بس خانم گپ میزنم. سلام علیکم دوستان گرامی، مهمانان عالی قدر، خوش آمدید به خوشبختی منوچهر جان. بیایید از نام شما و شخصا از نام خودم، از نام اهل اویله اکای محمود، به همین حافظان خوشیله هم که بزن خان آبادی ما را آباد میگیرند، من از سمندر جان جمعه خان جان، سمندر جان امینی، تو فرزند این زمینی، صنعت چی قدر نگین است، تو از همان نگینی. گل بپاشد در سر راهی شما، غم نیابد هیچگاه به درگاهی شما. در تلاشی گردباری سردی زندگی، خنده باشد دائما در لبانی همچون ماهی شما. پدر و مادر دامادی عزیز به نزد بلنگون نزدیک شوند. ایا مادر همیشه زنده باشی، همیشه با لبی پرخنده باشی. اگر بینی که عمرت کم بمانه، بگیر از عمر ما تا زنده باشی. منوچهر جان، خواهی که خدا از تو خشنود شوه، سرمایه عمری تو هم از سود شوه. در بند رضای پدر و مادر باش، تا جمله گناهت بچه جان بود شوه. مادر گلروسی نازنین در همینجا حضور داشته باشد، مرحمت به نزد بلنگو نزدیک شود. ورزاب چی مقامی ارجمند داره، ورزاب چی مقامی ارجمند داره، زیبا سنمایی دل پسند داره. در پستی فرخار خنده نزن بیهوده، منوچهر دلیری سربلند داره. مادر به هوس بچم توی کنم، مانم بر تخت رنگ گل بوش کنم. روزی انتظار بوده ای مادر امروز فرا رسید. همه جان و جانان در این خاندان، همه فیض احسان در این خاندان. به تبریک توی شما آمدیم، همه از دل و جان بر این خاندان. منوچهر جان، 10 بار بگفتمت که 9 یار نگی، ای 8 بگذر دامنی 7 یار نگی. اندر 6 و 5 و 4 و 3 نیست وفا، 2 هم بگذار دامنی 1 یار بگی. بعد بلوگرها بسیار شوخی میکنن، او منوچهر جان، یه زنه بزنه، 2 زنه صاحب زنه، 5 زنه 3 زنه حرکت برای 4 زنه. یا همش یه هزل شوخیان. کسی که 1 زن داره حالش سبک جوره، کسی که 2 زن داره مرغی لپک جوره، جای خوابش بالای بام بالای تپک جوره، اوقات شربای خنک جاگش تنک جوره. اگر عقلت برسه دودر به 1 زن بزی، اگر عقلت برسه دودر به 1 زن بگی. خوشبخت کسی که زن 1 بار گرفت، خوشبخت کسی که زن 1 بار گرفت، شایسته مرد زن وفادار گرفت. نامرد مرده که شکر فرزنداش نکرد، بدبخت او مرده که زن به تکرار گرفت.
لعنتی کسی خیانت یار کنه، به یاری خودش ستمی بسیار کنه. روزی بیشوه گذشتش یاد کنه، 100 بار مردک بگه و فریاد کنه. دخترکای خشروی عدشه برای شما میگونم، دخترکا خشرو کنین، دخترکا خشرو کنین، بزنین دوخی را بو کنین. وقتی 30,000 سامان آمد دنی ممین دشو کنین. دخترکا بیستون شو نکنین، خطونه تنساری خونه شو نکنین. ای دخترکا پدرای شما برادرای شما در کجان؟ در فدراسیون روسیه چیکار میکنن؟ مهاجر کار میکنن که برین فرزندای پدرمون به اور به ناموس شو بتیم. دخترکای حاضر ما ناموساشو نیست، بیاین ناموسا را به دست بگیرین. دخترکا التماس شان شرف دایمو. امشب دو ستاره هم قیران ای دوستان، امشب دو بهار به خزان ای دوستان، امشب دو نهال باغ پیوند شود، فردا نگرید گلفشان ای دوستان. بری ببرند امشب در تخت زرند امشب، زن قرصک ای دوستان از یکدیگرند امشب. رنج گل بلبل کشید و برگ گل باد بود، زحمت مادر کشید و لحظت داماد بود. سخن گفتم سخن سنجیده گفتم، سخن در زیر لب خندیده گفتم. سخن مردی خیرت مردت کنه، سخن یک ناخلف سردت کنه. نه تیلا و نه نقره و نه زر خواهم، نه مال جهان بجان برابر خواهم. بالای سری تمام طفلان جهان، پاینده و جاویدانه مادر خواهم. یک قرصک برای مادر، کسی قرصک نزنه سرش شپش بزنه. سخنام گوش کنین، خدمه فراموش کنین. مادر نازنین، ما شما را فراموش کردن نمیتونیم. همه کس از یک قرصک بلند در شما جان ما چند نمود میگیریمش. در شما جان ما خاطری هم مادر جان یک قرصک بلند که شما نزدین. اولی هم دلی ما ترسیدگی نیست. میگن مادر علش یک شبش، مادر علش یک شبش چند عمر به تو دراز کند. اگر که 100 سال بزنی زر و طلا به سر مادر بریزی، یک شب عذابش را به جان نیاری. خاطر مادر جان یک قرصک بلند گپ نیست. مادر جان در خاک پای شما برم. همین مادر جان میگوید به خاطر همین مگم بای فرخاری اکی منوچهر جان ما از شما فخر میکنیم که شما ما رو به همین روزا آوردین. خاطر مگم بای فرخاری یک قرصک دیگه مادر جان در خاک پاتان صدقه. خاطر مگم با میگه یک قرصک بلند. در قد الیف نونیحال جانم، در روی سفیدی بیغبار جانم. تو گردن کش کدی برای اوچت، در گردش چشمای خمارت جانم. در خاک پات بمبر مادر جان.